سلام خدمت همه عزیزان، خوش اومدید به چنل من. امیدوارم که همیشه تنتون سالم باشه و حال دلتون خوب باشه. رسیدیم به قسمت سوم از مجموعه ویدیوهای افزایش قد و قراره تو این قسمت بریم سراغ یکی دیگه از ناهنجاری که میتونه روی قد ما تاثیر بذاره و قدمون رو کوتاه‌تر کنه. تو دو تا قسمت قبلی اول ناهنجاری جلو اومدن گردن و بعد قوز پشت رو بررسی کردیم و گفتیم که این دو تا ناهنجاری خیلی با همدیگه مرتبط هستن و هر دو این ناهنجاری باید با همدیگه بررسی یا برطرف بشن. حالا ناهنجاری سوم که جلو اومدنشونه یا چرخششونه است، دقیقاً مثل دو تا ناهنجاری قبلی با همدیگه خیلی در ارتباطن، دلیل به وجود اومدنشون تقریبا یکیه و حتی کسی که این ناهنجاری اول تو بدنش به وجود میاد میتونه در آینده باعث ایجاد ناهنجاری جلو اومدن گردن و قوز پشت بشه، یا برعکس کسی که گردنش بیاد جلو یا پشتش قوز بشه ممکنه در آینده دچار این ناهنجاری هم بشه. پس مثل همیشه بهتره که ویدیوها رو به ترتیب ببینید و صحبتایی که تو ویدیوهای قبلی شد، تو دو تا قسمت قبلی شد، دلایل به وجود اومدنش و اینا رو ببینید، حرکت اصلاحی رو بزنید و بعد بیاید سراغ قسمت سوم. واسه توضیح این ناهنجاری بهترین مثالی که میشه بزنی مسابقه طناب کشیه. فرض کنید یه طرف مسابقه 4 تا 5 تا آدم 2 متری خیلی خرزور و قوی هستن، یه طرف مسابقه هم 4-5 تا بچه کوچیک 10 ساله 12 ساله و تو این مسابقه خب خیلی شرایط نابرابر و این مسابقه طناب کشی قطعاً به نفع این آدمای گولاخ تموم میشه. حالا تو بدن ما، تو بدن افرادی که این ناهنجاری دارن، دقیقاً همچین مسابقه نابرابری در جریانه. بین کدوم گروه از عضلات؟ گروهی که مسئول کشیدن شونه به سمت جلو هستن، یعنی عضلات سینه و دلتوید جلویی، و گروهی که میخواد شونه رو به سمت عقب بکشن، یعنی عضلات دلتوید پشتی، زوزنقه‌ای، عضلات چرخاننده شونه و یه سری عضلات دیگه. و اون کسایی که ناهنجاری جلو اومدن شونه رو دارن، این گروه عضلات یعنی عضلات سینه و دلتویدشون خیلی قویه و عضلات پشتشون ضعیفه. دلایل خیلی زیادی هم میتونه داشته باشه. یکی از اصلی ترین دلیلاش کار با گوشی تلفنه که افراد عادت دارن موقع کار کردن با گوشی تلفن شونه‌هاشون رو جمع میکنن رو به جلو و تو این حالت با گوشی کار میکنن 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت. یکی دیگه از دلیلاش رانندگی. شما وقتی بخواید رانندگی کنید، اگر فاصله دست شما تا فرمون خیلی زیاد باشه، شونه شما رو به جلو میاد و شما مجبور میشید تو این حالت رانندگی بکنید که به مرور تو این حالت قرار گرفتن باعث میشه که عضلات سینه شما کوتاه بشه و عضلات طرف مقابل یعنی عضلات پشت کش بیاد و بلند بشه. یکی دیگه از دلیلاش کار با لپتاپ و کامپیوتر. یکی دیگه از دلیلاش نشستن طولانی مدت و معمولا این دلیلا هم دلیلای این ناهنجاری هم با دو تا ناهنجاری قبلی حدوداً یکیه. پس شما واسه برطرف کردن این ناهنجاری اول از همه باید دلایلی که گفتم رو بشناسید، ببینید کجا تو زندگیتون، تو چه ساعتی، تو چه حالتی شونای شما جو خیلی اومده رو به جلو و تو این حالت رو مدت زمان زیادی میگذرونید. اول از همه اون دلیل رو بررسی و برطرفش بکنید. اگر میخواید با گوشی کار کنید، سعی کنید شونتون رو نیارید جلو. وقتی رانندگی میکنید سعی کنید صندلی رو جوری تنظیم کنید که شونتون بچسبه به پشت شونتون، بچسبه به صندلی و فاصله دستای شما تا فرمون خوب باشه. موقع کار کردن با کامپیوتر، با موس و کیبورد، فاصله صندلی شما با موس و کیبورد مناسب باشه که مجبور نباشید دو شونتون رو کش بیارید رو به جلو. و خلاصه دیگه حالا هر کسی خودش بهتر میدونه که کجا تو زندگیش دستش رو تو این حالت میاره و چند ساعتی تو همین حالت میگذرونه که این ناهنجاری دچار این ناهنجاری میشه. این یکی از دلیلاشه. یکی دیگه از دلیلاش که ورزشکارا بیشتر دچارشن، بدنسازا بیشتر دچارشن، تقویت بیش از حد عضلات جلویی بدن یعنی عضلات سینه و دلتوید جلویی است که این افراد چون توی آینه باشگاه یا توی خونه این عضلات سینه و سرشونه رو زیاد میبینن، همه تمرکزشون رو این عضلاته. یعنی اگه تو باشگاه نگاه بکنید همه سینه‌ها خوش‌فرم، سرشونا گنده، ولی عضلات پشتشون ضعف داره و نسبت به عضلات جلو کمتر تمرین داده شده. و تا زمانی که یه تست انجام ندن یا از کنار از خودشون عکس نگیرن متوجه وجود این ناهنجاری تو بدنشون نمیشن. حالا یا یه نفر دیگه این ناهنجاری رو بهشون بگه یا خودشون از کنار یه عکس از خودشون بگیرن که متوجه بشن شونهشون اومده جلو، یه سری تستای دیگه. و این افراد زمانی که میرن باشگاه و سینه و سرشونه رو تمرین میدن و تقویتش میکنن، این مشکل رو بدتر میکنن
و هر جلسه که میرن باشگاه بیشتر پشتشون خم میشه، بیشتر شونه‌شون به سمت جلو کشیده میشه و هی این مشکل براشون شدیدتر میشه. پس اگه بدنساز هستید، اگه ورزش میکنید، بهتره که به تقویت عضلاتی که گفتم، یعنی عضلات دلتوید پشتی، عضلات زوزنقه‌ای، عضلات چرخاننده شونه و کلا عضلاتی که پشت شونه هستن بیشتر اهمیت بدین. حرکت‌های مربوط به این عضلات رو بذارید اول تمرین یا اصلا حتی یه روز جدا واسه این حرکات اختصاص بدید. و عضلاتی که خیلی قوی شدن، خیلی کوتاه شدن و کش بیارید، حرکت‌های اصلاحی مناسب شد تو ادامه ویدیو براتون میذارم. چند تا حرکت واسه کش آوردن عضلات کوتاه شده میذارم و چند تا حرکت هم واسه تقویت عضلاتی که ضعیف شدن. در رابطه با زمانی که این، یعنی زمانی که طول میکشه که این ناهنجاری‌ها برطرف بشن و تاثیرات روی قد بذارن، ببینید چون چند سال طول کشیده که این ناهنجاری تو بدن شما شکل بگیره، حداقل 1 سال، 2 سال، 6 ماه شما توی فرم اشتباه بودین، یه کار اشتباه کردین که این ناهنجاری شکل بگیره، نباید توقع اینو داشته باشی که سر 1 ماه 2 ماه بدنتون به فرم اولیه برگرده. اول اصلا باید دلایلی که گفتم رو بررسی کنید، برطرف کنید و حداقل 3 ماه 4 ماه حرکات اصلاحی رو انجام بدید و کلید تغییرات توی تداوم داشتنشه. یعنی خیلی مهم نیست که شما حالا گروه حرکات اصلاحی مربوط به گردن و حرکات اصلاحی پشت رو چند بار در هفته انجام بدید. خیلی براشون سوال میشه که من اینا رو 1 بار انجام بدم، 2 بار انجام بدم، روزی چند بار انجام بدم، به چه شکل باشه. بیشتر از این اون استمرار و تداوم داشتن انجام دادن حرکت‌های اصلاحی میتونه توی قد شما تاثیر بذاره. یعنی مهمه که شما حداقل هر روز یه گروه از این عضلات رو اصلاح بکنید، حرکات اصلاحی و تقویتیش رو انجام بدید و نذارید که فاصله بیفته. حالا ممکنه یکی وقت بیشتری داشته باشه و علاقه بیشتری داشته باشه به این کار، روزی 3 تا گروه از عضلات، یعنی هم گردن، هم پشتشونه و هم جلو اومدن شونه رو بخواد برطرف کنه، میتونه هر 3 تا گروه حرکت اصلاحی رو توی یه روز انجام بده. بهترین تایم انجام دادنش هم به نظر من صبح و شبه و بهتره که با فاصله با تمرین با وزنه باشه. یکی هست که خیلی وقتی نداره، فقط شاید 10 دقیقه ربع ساعت علاقه داره که حرکت اصلاحی کششی بزنه، میتونه روزی یه گروه از این عضلات تمرین بده. ولی خلاصه اینا دیگه بیشتر دست خودتونه. پس مهمترین چیز اون تداوم داشتن توی انجام دادن حرکت اصلاحی. حداقل برای 3 ماه 4 ماه این حرکات رو انجام بدید و مطمئن باشید که پشیمون نمیشید. دو طرف یه حوله یا لباس رو بگیرید و بکشید و همزمان که توی فشار کامل بیارید بالا، سرتون رو خیلی آروم برش گردونید پایین. دقت کنید که تو طول مسیر باید 2 تا دستتون کامل به سمت بیرون کشیده شده باشه و تحت فشار باشه. بین چارچوب در یا هر جا شبیه به اون وایسید و 2 تا دستتون رو گیر بدید و بدنتون رو به سمت جلو هل بدید که یک کشش خیلی خوب تو عضلات سینه‌تون حس بشه. مثل حرکت اول 2 طرف یه حوله رو بگیرید و این بار سعی کنید عضلات پشتتون رو تو همون حالت منقبض کنید. بدون که دستاتون خم بشه بدنتون رو به سمت عقب بکشید که یک کشش خوب تو عضلات سینه و سرشونه داشته باشید. تو اجرای این حرکت پا و لگن ثابته و فقط از قسمت بالای بدن شما باید به سمت بیرون بچرخید. تمام تکرار این حرکت رو بدون که دستاتون رو بذارید زمین باید انجام بدید. توی اجرای این حرکت هم مثل حرکت قبلی دستاتون رو زمین نذارید و سر انگشتای شست رو به بالا باشه. توی اجرای این حرکت هم سر انگشت شست رو به بالا باشه. ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. اگه سوالی راجع به این ناهنجاری یا حرکات دارین توی کامنت ها بپرسید، خوشحال میشم جواب بدم. پیج رو هم سابسکرایب کنید، لایک کنید ویدیو رو واسه دوستانی که میدونید این ناهنجاری توی بدنشون هست و ممکنه به دردشون بخوره ارسال بکنید که اونا هم از این ویدیو استفاده کنن. ممنون.